سلام، سروشم. بالاخره رسیدیم به شماره 7 از گیف پروژکت معروف کریس برم. بازی لینک رو میخوام بهتون آموزش بدم و فوق العاده است. رنک 22 ابسترکت. البته امروز 9 آبان 1403 بریم که با دوربین بالا کامل چیدمان و روش بازی رو براتون توضیح بدم. خب صفحه بازی و مهره ها رو ببینیم. کل اجزای بازی 5 رنگ مهره وجود داره، از هر کدومش 9 تا، یعنی 45 تا مهره رنگی داریم به اضافه 3 تا دونه جوکر. اول بازی هیچ رنگی مالکیت نداره، یعنی این رنگ ها معلوم نیست کدومش برای کدوم بازیکن هست و هدف از بازی ایجاد ستون های 5 تایی هست که از 5 رنگ مختلف توش وجود داشته باشه. مهره های جوکر به عنوان هر رنگی قابل استفاده هستند و از این 5 تا رنگ هر بازیکن 2 رنگ رو صاحب میشه و 1 رنگ به عنوان رنگ خنثی وسط باقی میمونه. هر بازیکنی توی نوبتش میتونه هر کدوم از این مهره ها رو به جز جوکرها برداره و روی یک مهره دیگه در راستای این خطوط صاف جابجا کنه و روی سر مهره ها قرار بده. به عنوان مثال من میتونم توی نوبتم این حرکت رو انجام بدم. هیچ لحظه از بازی مجبور نیستید مالکیتی رو اعلام کنید، ولی از همون اول بازی اختیار این رو دارید که رنگ خودتون رو اعلام کنید و مالک رنگ بشید. فرض کنیم این روی این قرار میگیره. مهره های 2 تایی، 3 تایی یا 4 تایی رو هم میتونید جابجا کنید. در صورتی که مالک اون رنگ باشید میتونید اون رو روی هر رنگ دیگه قرار بدید و بازیکن مقابل نمیتونه به مهره هایی که شما مالکش هستید دست بزنه. فرض کنیم همین لحظه بازی من اعلام میکنم که رنگ آبی رو میخوام برای خودم بردارم. آبی رو برمیدارم، بعد حرکتم رو انجام میدم. این ستونی که آبی و سبز داره و سرستونش آبی هست الان متعلق به منه. فقط من میتونم این رو جابجا کنم و حریف اجازه نداره بهش دست بزنه. من میتونم این رو بردارم روی سر یک مهره قرمز قرار بدم. الان 3 تا رنگ توی این هست، آبی، سبز و قرمز، و مالکش رنگ آبیه که من هستم. الان بازیکن روبرو میتونه رنگ سفید رو برای خودش انتخاب کنه و توی نوبتش این رو روی این بذاره. الان این ستونه 4 تا داره، سفید و آبی و سبز و قرمز رو داره. نوبت من هست. من میتونم یه رنگ دیگه برای خودم انتخاب کنم یا میتونم با مهره های آبی بازی کنم، فرقی نمیکنه. فقط به مهره های سفید نمیتونم دست بزنم. الان این ستونه مالک داره و من نمیتونم، اجازه ندارم بهش دست بزنم. فرض کنیم که من الان اعلام میکنم که رنگ سیاه رو هم میخوام بردارم. سیاه رو انتخاب میکنم، یکی از مهره های سیاه رو برمیدارم و روی مهره میذارم که مهره حریف هست. الان مالک این ستونه من هستم. حالا نوبت حریفه. چون مالک رنگ سفید هست و این ستون متعلق به خودش هست، میتونه توی نوبتش این 4 تا رو روی سر جوکر قرار بده و اعلام کنه که این جوکر به عنوان رنگ سیاه استفاده میشه. بلافاصله بعد از اینکه یه ستون با 5 تا رنگ تشکیل دادید، این ستون 5 تایی رو بیرون میارید و انگار یک امتیاز به دست آوردید. نوبت من هست. من این رو میتونم روی سر مهره سبز قرار بدم. بازیکن روبرو. خب الان یه فرصت برای بازیکن روبرو هست که میتونه باز از مهره جوکر استفاده کنه. دقت کنید که به مهره های جوکر نمیتونید دست بزنید، فقط در صورتی که تصاحب شده باشن قابل جابجایی. فرض کنیم که میخواد رنگ قرمز رو برای خودش برداره. اینی که قرمز داره رو برمیداره و روی مهره من که آبی هست قرار میده. داره یک مهره رو از من میگیره، تصاحب میکنه. خب نوبت من هست. سیاه مال منه. من حمله میکنم به مهره قرمز حریف، این رو تصاحب میکنم. نوبت حریفه. میتونه خب میخوام قانون لینک رو بهتون بگم، ولی قبل از اون این رنگ خنثی رو بگم. 2 رنگ برای با این بازیکن هست، 2 رنگ برای بازیکنی که من به جاش نشستم. این
4 تا رنگ مالکیتشون مشخص شده، این رنگی که باقی میمونه میشه رنگ خنثای بازی. رنگ سبز نه متعلق به این بازیکنه نه متعلق به اون بازیکن. شما توی نوبتتون میتونین مهره خنثی رو بردارین جابجا کنین، ولی نکته‌ای که وجود داره برای جابجایی مهره خنثی، چون الان مهره سبز یک طبقه هست، فقط میتونه روی مهره‌های تکی قرار بگیره. به این صورت اگر یه مهره چند طبقه اینجا بود این نمیتونست روش قرار بگیره. من الان توی نوبتم میتونم این سبز رو بردارم روی قرمز قرار بدم. مالک این رنگ هیچ کس نیست، رنگ خنثی‌ست. و الان بازیکن حریف هم میتونه همین رو برداره جابجا کنه، مثلا روی این قرار بده. و حالا نوبت منه. در واقع از رنگ خنثی برای خراب کردن برنامه‌های حریف میتونیم استفاده کنیم، یا برای خودمون یک برنامه مشخصی رو میتونیم با رنگ خنثی در نظر بگیریم که برای خودمون مسیری رو باز کنیم یا یک فرصتی برای خودمون ایجاد کنیم. این فرض کنیم من تو نوبتم این رو این میذارم و بازیکن حریفم میاد این رو روی این قرار میده. الان این 5 تا کامل شده ولی مالکش رنگ خنثی هست، متعلق به هیچ کس نیست. این همینجا میمونه در واقع و مزاحم هست، یه جور مانع برای هر دو بازیکن هست. خب قانون لینک که اسم بازی لینک هست و قانون لینک رو میخوام بهتون بگم. از اونجایی که هر ستونی از هر رنگی فقط یک بار میتونه در درون خودش داشته باشه، قانون لینک به وجود میاد و به این صورت هست که شما اگر مهره خودتون رو میخواید جابجا کنید، از اونجایی که آبی روی آبی قرار نمیگیره، آبی از طریق مهره آبی میتونه لینک بزنه به تمام نقاط اطراف مهره آبی که بهش وصل هست. یعنی الان با این میشه لینک زد به این نقاطی که بهش دسترسی نداره. پس من اعلام لینک میکنم، این رو از اینجا بر میدارم، مثلا لینک میزنم به این مهره. یه مثال از لینک برای حریف بزنم. این سفید روی سفید قرار نمیگیره ولی میتونه از اینجا لینک بزنه، لینک به سفید و روی مهره من قرار بده، لینک اینجا. خب پس بازی انقدر ادامه پیدا میکنه تا هیچ بازیکنی دیگه موقعیتی برای حرکت کردن نداشته باشه و بازیش به پایان برسه. اون لحظه تعداد ستون‌های 5 تایی شمرده میشه، اگر برابر بودن بعد 4 تایی شمرده میشه و به همین ترتیب برنده بازی مشخص میشه. یه مثال از لینک براتون بزنم. فرض کنید که همچین وضعیتی وجود داره. این اینجاست، این اینجاست. خب با استفاده از لینک میتونین به یه نتورک دسترسی داشته باشین، یک شبکه‌ای از مهره ها. مثال جالبی میخوام براتون بزنم. فرض کنید همچین وضعیتیه. این مهره آبی من که روی یک مهره سبز قرار گرفته، برای کامل شدن نیاز به 3 رنگ دیگه داره: سفید، قرمز و مشکی. میتونم توی نوبتم از طریق لینک اعلام کنم لینک لینک و به این مهره دسترسی دارم. به این صورت این رو روی این قرار میدم و در جا یک ستون 5 تایی ایجاد میکنم که این 5 تا مهره به عنوان یک ستون کامل برای من امتیاز داره، بیرون میاد. اینم از قانون لینک. یک روش حرفه‌ای‌تر وجود داره که توی این روش شما باید یک ستون 6 تایی از رنگ ها درست کنید. شاید بپرسید که 5 رنگ که بیشتر نداریم. توی اون حالت رنگ جوکر رو، مهره جوکر رو به عنوان رنگ سفید حساب می‌کنید، یک رنگ اضافه. حالا اگر این رو کرم در نظر بگیرید، این رو به عنوان یک رنگ سفید حساب می‌کنید، رنگ ششم. و هر بازیکنی که بتونه یک ستون 6 تایی از 6 رنگ مختلف ایجاد کنه، بلافاصله بازی رو میبره و بازی به پایان میرسه. مرسی که ویدیو رو تا انتها نگاه کردین. اگر سوال یا نظری در مورد بازی دارین حتما برامون کامنت بذارین. اگر دوست دارین ما رو سابسکرایب کنین، خوشحال میشیم، بهمون انگیزه میدین. اگر بازی خاصی میخواین که ویدیوش رو دوست دارین ما براتون بگیریم، حتما بهمون بگین، با افتخار ویدیوش رو توی کانال قرار میدیم که استفاده کنین. امیدوارم تندرست باشین. خدا نگهدار.